به نام خدای مهربان. سلام، امیدوارم که حالتون عالی باشه. امروز میخوام در مورد مسائلی صحبت کنم که برای موجودات نورانی خوشاینده، بهشون انرژی میده و یه همچین چیزایی رو دوست دارن باش ارتباط برقرار میکنن. و خب کسایی که توی مسیر نور هستن براشون مهمه، به خاطر اینکه ناخودآگاه یک سری جذب‌های انرژیایی توی این زمینه دارن و ارتباطاتی برقرار میشه و مهمه که بدونن که به چه شکل بایستی برخورد بکنن و به هر حال حساسیت‌های اونها روی چه مسائلی هست و چه چیزایی توی انرژیشون اثر گذاره. خب اما موجودات نورانی خیلی فکر میکنن فقط مثلا با ذکر گفته یا قرآن خوندن اینجور چیزا انرژی میگیرن و جنس انرژیشون اینجور چیزاست. در صورتی خب خیلی مسائل دیگه هم هست و بخاطر همین خیلی مسائل دیگه اغلب چه حالت رازگونه ای شده، نمیان بیان کنن مدیوما و همه اطلاعاتشون در همین ساعته که مثلا ذکر، قرآن، نمیدونم زیارت، نماز، اینجور چیزا بهشون انرژی میده. ولی خب اینا هم هست، اینا هم جز منابع خیلی پرقدرت و اصلی هم هست، ولی خب خیلی مسائل دیگه هم هست که اونها هم برای اونها جذابیت بالایی داره و انرژی بخشی بالا. یه نکته دیگه هم بگم بهتون قبلش اینه که خیلی فکر میکنن مثلا موجودات نورانی فقط اجنه نورانی هستن. نه، در صورتی که خیلی گونه‌های متفاوتی هستن، خیلی مسائل دیگه هم هست و حالا مثلا من یه نمونهش تو کانال گذاشتم، نگهبان مکان مقدس. اینو یه گونه‌شن که خب جن نیستن و البته اجنه هم ممکنه بیان کمکشون تو اینجور مواقع، ولی خب اونها اصلیتشون از اجنه نیست و موجودات نورانی گونه های خیلی خیلی زیادی دارن که حالا سعی میکنم ان شاءالله اگر عمری باشه و خدا کمک کنه در موردش توضیح بدم. اینکه موجودات نورانی از ذکر و قرآن و نماز و اینها انرژی میگیرن خب چیز کاملا مشخصیه و منابع اصلی انرژیشون عبادته. چرا؟ چون نور خالصه و نور خالص از یک هارمونی میاد و اینها انرژی های هماهنگ، انرژی های هارمونیک، مثل همین نماز، مثل ذکر، مثل در واقع عبادت، مثل عشق فرستادن، اینجور چیزا خب براشون خیلی جذابیت داره و منابع اصلی انرژیشون هست. اما فقط اینجور موارد نیست. حالا من سعی میکنم که تو این ویدیو یه سری مواردی که اکثرا فکر نمیکنن در موردشون که موجودات نورانی هم چیزایی هم خوششون بیاد و اطلاع ندارن یا خیلی کم مدیوم در مورد صحبت میکنن براتون باز سرش بکنم، حالا انشالله که مفید باشه براتون. خب بریم ببینیم که موجودات نورانی از چه صداهایی خوششون میاد. خب ببینید، صداها یه سری ویژگی‌هایی باید داشته باشن تا موجودات نورانی جذبشون بشن. اول اینکه شفاف باشن، دوم اینکه فرکانس بالا باشن و دوم اینکه دارای یه هارمونی باشن. خب این سه تا در مورد صداها خاطرتون باشه. صدای اول صدای آب هستش. آب به خاطر اینه که هم در حال حرکته و هم در حال ارتعاشه و هم انرژی زندگی داره و باعث پاکسازی حتی وجودیشون هم میشه و خیلی از صدای آب خوششون میاد و خیلی از مواقع مثلا وقتی که ارتباط میگیرید باشون میبینید کنار یه رودخونه نشستن یا وسط یه رودخونه ممکنه، یا کنار مثلا یه آبشاری، یه حالتهای آب زیاد کلا صداش رو دوست دارن، از خود آب کنار آب بودن رو دوست دارن و آب یکی از در واقع صدای آب جاری در واقع، حالا خواهم دقیق تر بهتون بگم، یکی از منابع خوب انرژی شونه. ببینید، صدا برای ما فقط یه موجیه که حالا به گوشمون میرسه و ما میشنویم، حالا اون پردازشایی که توی ذهن و مغزمون اتفاق میفته، اما برای اونا مثل یه میدون انرژی میشه که فضا رو تحت تاثیر قرار میده و این میدان انرژی که ایجاد میکنه صدا توی لایه‌های بالاتر قابل دیدنه. ما فقط موج صداییش رو میشنویم و میفهمیم مثلا یه صدایی ایجاد شد به خاطر موج ارتعاشش، ولی در واقع به این شکله. به عنوان مثال، مثلا وقتی یه نفری داره
ذکر میگه، خب داره یه صدای ایجاد میکنه. اون صدا یک موج ایجاد میکنه و اون موج به خاطر انرژی که داخلش هست و فرکانسی که داره دیده میشه، در واقع مثل یه سفره انرژی میشه برای موجودات نورانی و جذبش میشن، میبیننش و به این ترتیب میتونن اون انرژی های مد نظر خودشون رو جذب بکنن. حالا توی لول های پایین تر، افرادی که حالا تازه داره چشم سومشون تحریک میشه، حالا این صداهایی که مثلا بهتون میگم وقتی که تو محیط پخش بشه مثلا به شکل نورهای کوچیک میبینن که لحظه ظاهر میشه، اینجوری میبینن و وقتی که این صدا پخش میشه بیشتر این اتفاق براشون میفته، مثلا نورها، جرقه های لحظه‌ای اینا براشون بیشتر پیش میاد. صدای بعدی صدای کاسه های تبتی و کاسه های کریستالیه. حالا نمیدونم چقدر آشنایی داشتید و برخورد داشتید. خصوصا کاسه تبتی خب خیلی معروف تره و خیلی هم کمک کننده است برای پاکسازی چاکرا و پاکسازی محیط. موجودات نورانی هم از صداهای کاسه های تبتی خوششون میاد و انرژی میگیرن. این صداها یه موج خطی تولید نمی‌کنن دیگه. حالا اگر شنیده باشه میدونید مثلا موج موندگار، یه حالت مثل یه موجی میمونه که توی آب یه چیزی میندازی یه موجی پخش میشه و به اون حالت خطی نیستش، دایره‌ایه و موجودات نورانی هم از این موج خیلی انرژی میگیرن و یه جورایی با ساختارشون هم فرکانسه. بخاطر همین جایی که زیاد کاسه تبتی نواخته میشه یا کاسه های کریستالی، البته با نیت درست، با نیت های خوب، معمولا امکان حضور موجودات نورانی بیشتره و از این صدا هم خوششون میاد. مورد بعدی یه سری مانتراها هم هستن. شاید فکر کنید مثلا موجودات نورانی یا مثلا اجنه های مسلمون چطور از اینا خوششون بیاد. ربطی نداره دوستان، اونا خب از انرژی چیزای مقدس هم استفاده میکنن، ببخشید از ذکرهای مقدس هم استفاده میکنن، ولی خب از این صدا هم خب براشون جالبه و از این صدا هم استفاده میکنن. ممکنه مثلا یه نفر از تلاوت قرآن هم لذت ببره، ما انسان رو دارم مثال عرض میکنم، خب ممکنه از شنیدن یه موسیقی سنتی هم لذت ببره، از یه موسیقی آرام و قشنگ و هارمونیک هم لذت میبره و خیلی مواقع به خاطر اینکه حالا قدرت الهی و لطف الهی شامل ما هست، ما خیلی چیزایی که موجودات نورانی دوست دارن ما هم دوست داریم. چرا؟ چون اصل وجود ما از نور دیگه، از روح الهیه و خیلی شباهت ها خیلی زیاده با قدرت خدا و اینها هست و فکر نکنید که فقط اونها از اینها در واقع خب وجود و طبیعتشون با یه سری انرژی های خالص، هارمونیک، فرکانس بالا در هماهنگی و جذب انرژی براشون اتفاق میفته و به قول معروف حالشون بهتر میشه، سطح انرژیشون بالاتر میره و حتی قوی تر هم میشن. البته یه نکته خاصی هم بهتون بگم، اگر بتونید صدا رو متمرکزتر بکنید برای موجودات نورانی قابل جذب تره، خاطر اینکه هر چقدر صدا در واقع جمعتر بشه قدرتش، گردباد اصطلاحاً انرژی که شکل بگیره، اینا بهتر میتونن جذب کنن. مثل یه چیزی که پخش نباشه ما چطور میتونیم بهتر استفاده بکنیم؟ وقتی که یه چیز جمعتره، اونم همینطور وقتی انرژی جمعتر هست و یک نظم خاصی داره، اونا هم بهتر میتونن از اون انرژی بهره بگیرن و مثلا اگر میخواید همچین چیزی رو ایجاد بکنید با صدای مثلا کاسه تبتی، بهتر مثلا کاسه تبتی وسط اتاق باشه که یه جوری مثلا انرژی جمع میشه. جایی که سطح انرژی جمع میشه اونجا خیلی بهتره که در واقع اون کریستال یا اون کاسه تبتی یا موارد دیگه که صدا هست انجام بشه، چون انرژی رو جمعتر و قابل جذب‌تر می‌کنه. صدای باد رو هم دوست دارن و صدای باد هم انرژی میگیرن ازش. البته خب یه سری بادهای قوی شاید بیشتر براشون
این یعنی صدای اون بادهای قوی شاید بیشتر براشون انرژی بخش باشه. چرا؟ چون باد هم یه جوری حرکت انرژی میشه دیگه و حرکت انرژی طبیعی هم هست. اگه بخوام یکی دیگه هم بگم، خوردن به هم فلزات سبک، مثلا یه قاشق نقره بخوره مثلا به یه قاشق فلزی، یا همچین چیزایی هم براشون جذابه. ولی خب این برای ما تولیدش خب سخته، ولی از اینم خوششون میاد و اینم حالا از من داشته باشید. اینها هست. حالا این صداهایی بود که بجز گفتم صداهایی که از عبادت، از این مسائل ما از خودمون تولید میکنیم، اینا جای خود داره، ارزش خود داره، خیلی انرژیش قوی تره براشون. ولی اینا هم یه سری صداهای حالا طبیعی بود یا صداهای دستساز بود که بهتون گفتم که به اینا هم جذب میشن، براشون انرژی بخشه و هیچ منافاتی هم دوستان نداره، هیچ اشکالی هم نداره. اونا هم بالاخره موجودن، دلیل نداره که حالا همیشهشون فقط مثلا اسلامی باشه یا همیشهشون فقط مثلا یه سری چیزای دینی یا معنوی باشه. توجهید؟ از اینا هم انرژی میگیرن، براشون جذابه. البته نه همشون، ولی خیلی هاشون اینجوریان و از این دست مسائل هم براشون انرژی میگیره. چرا؟ چون فرکانس بالایی داره این صداها و این صداها براشون جذابه. حتی ما انسان ها هم مثلا از این صدا خوشمون میاد و گفتم به خاطر شباهت هایی که ما در عصر وجودیمون با هم داریم. فعلا شما رو به خدای بزرگ میسپارم. ممنونم از حمایت هاتون و ان شاءالله جلسه بعد در مورد موارد دیگه ای که مرشدات نورانی براشون انرژی بخش هست، محبوب هست، براشون صحبت میکنم. فعلا خدا نگهدارتون باشه.